دیگه سیگار نمیکشید. قهوه بخوره؟ بله. من میترسم. از چی میترسی؟ که عادت کنم به اینکه اینطوری نظری سیگار بکشم. سیگار رو از دهنم دراری و بندازی توی سطل آشغال. به دیدنت، به کنارت بودن. من که همینجام کنارتون. خب اینجا داری کار میکنی. معلوم نیست کی عصبانی بشه و نذاره بیایی. تو هم استعفا بدی و بری. هیچ جا نمیرم. اونم نمیتونه جلو ما بگیره.